یک گروه دیگه از انسان‌هایی را که امروز می‌خوایم رویش بحث بکنیم دوستان، افراد بی‌تعهد است، بی‌وعده است. اونایی که تعهد ندارن، به تعهد پایبند نیست. این افراد چی ویژگی داره؟ چطور ما این افراد را بشناسیم؟ این عزیزان ما به حد بهانه میرن، به حد بهانه جو هستن که بالاخره او کار ما باید انجام بدیم. یک، دو، به حد تعلل میکنه، به حد تعللی هستن که ارزش کار از بین میره. تا این حد اینا این عزیزان ما اصلا در کارشان جدی نیست، اصلا برای کارشان ارزش قائل نیست، همیشه در کار و وظیفهشان جدی نیست. ماموریت های بسیار کلان را، کارهای بسیار رسمی را، جدی را بسیار عادی میگیره. چند مورد است که میتونه کمک بکنه با این افراد. اولی که ما باید به بسیار جدیت تأخیر و تعللشان زیر سوال ببریم. چرا تأخیر کردی؟ چرا تعلل کردی؟ این مورد را من شخصا در زندگی تحصیلیم تجربه کردیم. یعنی مسئله را به شدت زیر سوال میبرم. تأخیر این کار چی بود؟ اصلا چرا تعلل کردی؟ این پروژه و این کار چرا اجرا نشد؟ چرا بهانه میکنی؟ جدی ازشان سوال میکنی. و گاهی اوقات هم در مورد اولادای بعض مسائل خاصشان ازشان به بسیار جدیت سوال میکنیم. این کار چرا اینطور شد؟ و در دفتر و اداره هم ما شخصا نتیجه بسیار خوب گرفتیم و بحث‌های روانشناسی هم روی مسئله مهر تایید میگذارد. دو، این افراد نیاز داره که برشان استانداردها و خواستای سازمان و اداره به وضاحت ابلاغ شود. به این افراد باید به شدت ابلاغ و اعلام کنیم که جناب برات هشدار داده میشه که اگر این پروژه را، این کارخانگی را، این ماموریت را، این کار را، این مسئولیت را تا اینی تاریخ انجام ندادی، جدیترین جزا و اقدامات در انتظار خواهد. سوم، با این افراد و زندگی افراد و زندگی با این افراد دشوار به یک سیستم نظارتی نیاز داره. یعنی به یک بار دو بار و یک رئیس دو رئیس و یک پدر مادر و یک دوست و یک آدم بی‌حوصله یا همسر اینا نمیشه اینا جور شود. اینا به یک کنترل یک سیستم نیاز داره که سیستم اینا را کنترل کنه، مثل یک اپلیکیشن، مثل یک تست، مثل یک ارزیابی روزانه، مثل یک گزارشدهی روزانه، مثل یک گزارشدهی ماهانه، هفته‌وار، تا براتون گزارش بده و واضح گزارش بده. در غیر وی این افراد بی‌تعهد تغییر نمیکنه و این افراد بی‌تعهد میمانه.